در 302 نقطه آسیب پذیر در 28 ولایت افغانستان ما امسال در حدود 7572 کیلومتر سرک شامل پلان برفاکی نمودیم که صرف بر زمستان است و از این میان 4542 کیلومتر توسط تیمای ولایتی وزارت فواید عامه در ولایات مختلف افغانستان پاکاری صورت میگیره. متباقی در ولایاتی که ما در او ولایات مسیرهای برفگیر بیشتر داریم مثل ولایت غزنی، بامیان، غور، دایکندی، بدخشان، پکتیا، نورستان، پنجشیر، پکتیا، تخار، سرپل، لوگر و ولایت میدان وردک. در این ولایات بر علاوه که تیمای ولایتی وزارت فواید عامه مسیرها را پاکاری میکنه، ما 2720 کیلومتر سرک با سکتور خصوصی قرارداد کردیم که مطابق یک طرز العمل با وزارت فواید عامه همکاری میکنن و در جریان فصل زمستان مسیرها را از وجود برف پاکاری میکنن و جایی که مسدود باشه این مسیرها دوباره برای ترافیک باز میشه. در مجموع 10,000 کیلومتر سرک شامل پلان وزارت فواید عامه بر امسال است که یک بخشش ما گفتم بر زمستان است. متباقیش در فصول سال شما میدونید که در فصل بهار باران‌ها در اکثر ولایات می باشه، بعضی مسیرها را سیلابات تخریب میکنه یا مسدود میشه. ما توسط تیمای ولایتی وزارت فواید عامه این مسیرها شامل پلان حفظ مراقبتی وزارت فواید عامه است و مسیرها را دوباره پاکاری میکنیم.